وکیلان دفاع زید سعیدوف وزیر پیشینی صنعت تاجیکستان از دادگاه خواستند پرونده جنایی علیه این صاحبکار را قطع کرده او را بگناه اعلام کنند. وکیلان دفاع میگویند که ضمن سخنرانی آخرینشان در دادگاه دلیل‌های ثابت بگناهی زید سعیدوف را ارائه کردند. ما حالت‌های بگناهی زید سعیدوف را در این قضیه که نسبت او از طرف مقام تفتیشات پیشکش شده است نشان دادیم و از جانب سود نیز این دلیل‌های ما موردی قبول شده بودند و در خانه مشورتی ما اطمینان داریم که به آنها بها داده می‌شود. دادستان پرونده که وزیر سابق را به رشوه‌خواری، سوء استفاده از مقام، تجاوز به ناموس و دیگر جنایت‌های سنگین متهم می‌کنند از دادگاه خواستند که زید سعیدوف را به 28 سال زندان محکوم کنند. صاحبکاری شناخته بعد آن دستگیر شد که گفت عزم دارد برای اصلاح وضع در کشور حزب با نام تاجیکستان نو تأسیس دهد. در تاجیکستان قیمت بنزین تقریبا 20% پایین آمده است. مثلا 1 لیتر بنزین نو این 98 که پیشتر تقریبا 7.5 سامانی بود، حالا اندک بیشتر از 6 سامانی را تشکیل می دهد. در نقطه های بنزین فروشی شرکت گازپروم نفت تاجیکستان قیمت بنزین نو 95 تا 6 سامانی معین شده است. خدمات ضد مونوپولی تاجیکستان گفته است ممکن است نرخ بنزین در کشور در آینده تا 20% پایین رود. سبب ارزان شدن نرخ سوزشواری نفتی با واردات بنزینی بدون باج صادراتی از روسیه ارتباط می‌گیرد که سازشنامه آن بعد بحث و بررسی‌های زیاد میان دو کشور نهایت به تصویب رسید. متخصصان تاجیک میگویند безурётӣ در میان ساکنان کشور در مقایسه با سالهای 90 افزایش یافته است و تقریباً تا 30% جفت‌های کشور از این بیماری اذیت می‌کشند. بیماری‌های سرایتی جنسی، کار در شرایط سرد و سخت روسیه و وضع بد اجتماعی و اقتصادی سبب افزایش این بیماری در میان عائله‌ها شده است. 20 سال پیش در تاجیکستان 10 عائله برپا کرده شده همگی 1 نفر یا 2 نفر از نازایی یا ناباروری اذیت می‌کشیدند. حاضر از 10 عائله برپا شده الکی 4 نفر 3 نفر از نازایی اذیت میکشند. با گفته طبیبان безурётӣ دردی بی‌دوا نیست و مراجعت سری وقتی به دکتر این مسئله را از بین میبرد. علاج دیگر برای جفت‌های بی‌فرزند باردار کردن از راه صنعی است که حالا در مرکز نسل در دوشنبه براه مانده شده است. و در دوشنبه با تشبث سازمان امستایل معرکه بی سابقه هفته مد شروع شد که نمونه های لباس بهار و تابستان سال 2014 را به نمایش گذاشته است. در 2 روز اول این معرکه نمایشگاهی مد زمانوی مردانه و زنانه برپا شد که آمیخته با شیوه خاص ملی تهیه شده است. عکس و نوار از این نمایشگاه و هم خبر و گزارش های دیگر در سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و هم زمینه تلفنی همراه شما.